70 years ago, when Reza Shah's undemocratic government still ruled Iran, Ghazi Muhammad, a man from the country's Kurdistan region, founded an ostensibly democratic movement to demand equal rights for the Kurds of Iran. It was a movement that warranted the use of arms for claiming the ignored rights of the Kurds. In the wake of the 1979 Islamic Revolution in Iran that toppled the Shah, the Democratic Party of Iranian Kurdistan immediately changed its stripes and turned into an opponent of the revolution. A revolution that the people of Kurdistan, like all the other ethnic groups in Iran, had participated in. Almost all the parties and guerrilla organizations active in Iran before the revolution made a historical mistake. They assumed the revolution owed its success to their organized moves, a calculation mistake that led them to think that they had to have a share in the new power structure. A wrong assumption for which they sacrificed themselves and others. It's been 38 years since the victory of the 1979 popular uprising in Iran. During this time, the Democratic Party of Iranian Kurdistan has taken the lives of thousands of people in order to achieve its undemocratic goals. Most of the victims were residents of Iranian Kurdistan. The Death Driver recounts one of these armed rebellions of the Democratic Party against a number of Iranian Kurds. در سال 1394 حزب منحله دموکرات نشستی با برخی از مقامات آمریکایی دارند که در اون نشست پیشنهاد می شود برای ایجاد ناامنی و همچنین تأمین منابع مالی نشستی با یکی از کشورهای منطقه برگزار شود. متعاقب همین توافقات هست که سرکرده حزب دموکرات در جشن نوروز 1395 جنگ مسلحانه و آغاز حضور نظامی حزب منحله دموکرات رو در داخل کشور اعلام می‌کند. دواتر مصطفی هیزری سکرتێری گشتی حزبی دموکراتی کوردستانی ئێران پەیامی پیرۆزبایی نەورۆزی پێشکەش بە بەشداربووان کرد. هاونیشتمانانی تێکۆشەر ئامادەبوانی بەڕێزی ڕێوڕەسمی نەورۆزی ئەو ساڵمان دڵنیاتان دەکەینەوە توندوتیژی ڕێژیم دژ بە ئازادی خوازان نەک نیشانەی هێز و توانە بەڵکو نیشانەی ئەو پەڕی ترسنۆکی و نیگەرانیان لە خەڵکە. بۆیە خەباتی یەکگرتوانەی ئێوە هێندەی دیکە ورەی ڕێژیم دادەبەزێنێ و داماوی دەکا. بۆ ڕزگاری بێجگە لەوە ڕێگایەکی دیکەمان نییە و ئەزموونی خەباتی کورد لە بەشەکانی دیکەی کوردستانیش هەر ئەو ڕێگایەمان پیشان دەدەن. با اشراف اطلاعاتی نیروهای معتقد نظام و همچنین صلابت نیروهای نظامی، همکاری گسترده مردم انقلابی منطقه، تیم 11 نفره‌ای که در سرباباد عملیات کوری رو علیه پایگاه‌های ما شروع کرده بود در هم شکست. به دنبال این عملیات بود که حزب به دنبال انتقامگیری از مردم افتاد. This man is a death driver, a man hailing from the city of Kamyaran in Iranian Kurdistan, recruited by the Democratic Party terrorists
to carry out 3 terrorist operations. حیدر قربانی فرزند علی ساکن کامیاران 43 ساله دوست کلاس ابتدایی درس خوندم. A number of Democratic Party Peshmergas made an attempt on the life of Mohammad Saleh Sabri, a resident of Kamyaran. Haydar Ghorbani, the death driver and owner of a Paykan sedan, colludes with Salah Rahmani and another member of the Democratic Party to assassinate Mr. Sabri. گفت پلاکت عوض میکنی خودت میپوشینون توی شهر فقط چشمت جلو پات ببینم بتونی رانندگی کنی برای ما. ساعت 8:30 همون ساعت رفتم توی دره اورمان تخت. توی دره زیر باغ یه راهنمایی زدم خودش اومد پیش من سلاح با اسلحه و لباس پیشمرگایتی اومد پیش من و احوال پرسی کردیم و گفت من ماشین گرفتم برای 6 نفریم با خودم فقط شما میخوام اجلو بری نریم روی یه گلوگاه یه کمین یه جایی. ورودی شهر بود. صلاح الدین و یکی از پیشمرگا صلاح الدین جلو نشسته بود و یکی پیشمرگا عقب بود جلو شهر. من گفتم دیگه خب اینا جدیاً باید پلاکم نصب کنم. پلاکای ماشین من نصب میکردم. صلاح الدینم پرید پایین چپیم پیچون دور سر من فقط به صورتی که چشمام بیرون باشه. به من گفت خونه صالح صابری که سرمایه داریم هستیم میخواییم پول ازش بگیریم کدام نقطه کامیارانه میشناسی؟ گفتم آره میشناسم، فرهنگ سراست. اینا هم خود 2 نفر بودن، مسلح بودن، 2 تا کلاش داشتن، هر کدامشون 6-7 مخزن خشب قدشون بود، 2 تا نارنجک باشون بود، لباس کردی تنشون بود. ما رفتیم دم خونه آقای صابری. دیگر موقعی بود که مردم میخواستن مغازه هاشون رو جمع کنن. ساعت 6:30-7 بود بیان خونه. با پسرم به وسیله موتور سیکلت آمدیم خانه مثل شبهای قبل. صلاح رحمانی به من گفت حرکت کن برو دم خونه شد. رفتیم دم خونه. این پیشمرگا پریدن پایین اسلحه را کشیدن برای صابری گفتن سوار شد. من سری ماشین سوار شدم. او 2 نفره که بهم گفتن یکیشان رفت جلو یکی هم اومد بیاد بالا. من راننده را دیدم که سر صورتش بسته بود ترسیدم خودم انداختم پایین. بعد صلاح ماجرا را دید پرید پایین یه 2 تا تیر زد به دست و به پاش. و یکی پیشمرگم مردم میدویدن یه 2 تا تیر هوایی زد که مردم نیانجلن. صلاح دید ماجرا شلوغ شده، محل داره شلوغ میشه، اگر بمونن شاید بهتر بشه. به من گفت گازش بگیر که بریم. دیگر نشد. این دستم تیر خورد. این تیره که خورده رفته عصب ما قطع کرده. رفتم تهران پزشک بهم گفت آقا عصبت قطع شده دستت بالا نمیاد. الان با کمک این فنره انگشتم بالا میاد وگرنه انگشتم افتاده، یعنی دستم الان بی‌حس شده. هیچ مشکلی ندارم، با کسی بدی نداشتم. من رفتارم یه جوریه، نه اینکه خودم بگم، از مردمم بپرسن. هیچ موردی ندارم. اگر توانستیم خوبی داشتیم ولی بدی برای هیچ که نداشتم. از همون مسیری که اومده بودیم روستای کوره دره نصار اینها پیاده شدن. پلاکای من گرفتن، همون پلاکی درست کرده بودم، همون چپیم که بسته بودن سر صورتم باز کردن. بعد به من گفتن با پیکان دیگر نمیشه بریم توی شهر، کنده تندرو نیست، لو میری، مردم شما را میشناسن، پول بهت میدیم، یه ماشین سرقتی برامون بگیر. Paid for by the Democratic Party terrorists, the death driver buys a stolen Peugeot 405 and together with his accomplices
prepares for the second terror attack. The party's next target, Sadiq Amini, a farmer living in Kamiaran. He is assassinated along with Jabbar Ebrahimi when leaving their gardens. The death driver, along with Safia Amini, the daughter of Martyr Amini, and Arif Ebrahimi, Martyr Amini's farmer friend, saw it all happen before their eyes. رفتیم سر کشاورزی آقا صدیق. رفتیم آقا صدیق گفت بریم سر کشاورزی ما گوگجا و خیار و ایرا بچینیم. بعد از توی باغ یه وانت و یه پراید اومدن از باغ خارج بشن. این افاری پریدن پایین جلو وانت گرفتن. گفتن با ما تکان نخوری. ما جای خودمان وایسادیم. اونا آمدن جلو، یکیشان از این ور طرف راننده آمده، یکیشان طرف شاگرد. ماشین ما نگاه کردن گفتن صدیق کجاست. ما دیگر هیچی نگفتیم، دیگر دو سه تا لقه زدن با ماشین ما آمدیم یه خود جلوتر آمدیم، ما خواستیم وایسیم، سه چهار تا تیر شدید کردن با ما گفتن وای نیسی بری. مسیر اومدیم پایین، دیدیم وانت وایساده، دو تا آقا به طرف ما فرار میکردن. راننده پریدم دید اینا مسلحن و حزبیان. پرید پایین التماس کرد از سلاح، گفت تو رو خدا اینو نزنی. بابام هم قبل اون گفت سرتون رو بندازین پایین یا الله. راننده هم همش میگفت تو رو خدا بهمون رحم کنید. راننده پریده سینه‌ش گذاشت جلو لوله اسلحه سلاح، هی با اسلحه عقب و جلو میکرد که آقای امینی نزنه. اومدن کنار شیشه، یعنی راننده تفنگ گذاشتن تو شیشه، شلیک میکرد پشت سر هم. صدای رگبار کلاش اومد و شاید یه 15 تیر رد شد. یعنی حادثه 20 ثانیه طول نکشید. پیاده شدیم، در قفل شده بود، من پیاده شدم. او یکی پیشمرگم صدایی کرد گفت نه جلو میزنمتون. جلو پای اینا یه 2 تا تیر زد. پام بی‌حس بود ولی فکر میکردم حادثه بابام بود. میخواستم برم بابامو ببینم حالش چطوره. در رو که باز کردیم به زور باز شد، یعنی با پام باندر رو باز کردم. در رو که باز کردیم بابام سرشیمه بود، کمربند بسته بود، راننده تموم کرده بود. رفتم جلوی بالای سرش مرده بود. هرچی صداش کردم جوابم نداد. دستش اینجوری کرده بود، رگبار گرفته بود توی دستش. پدر من که کشاورز ساده بود، مؤمن بود، به فکر مردمش بود، مردم کرد خودش، مردم کشور خودش، چرا باید بیگناه کشته بشه؟ یه هفته بعد رفتیم تو اینترنت و این چیزا گفتن حزب دموکرات بوده، اومدن حاجی صدیق بکشن، بابام هم کشتن. من از حزب دموکرات هیچی نمیدونم، فقط اسمش رو شنیده بودم. اونا میخوان یه کشوری برای خودشون درست کنن که فقط مال خودشون بوده باشه، زور بگن به مردم، هر چی که خواستن غارت کنن، هر کسی که خواستن بکشن مخالفشون باشه. میخواستم پدرم بره تو گروهشون، بره جزشون بشه، ولی پدر من نشد، چون که اون طبق آرمانهای خودش، طبق دین اسلام و طبق خاکی که توی زندگی میکرد پایبند بود، به اون خاکش پایبند بود، نه به چیز دیگه. حاجی صدیق هر روز به زنگ میزد، مسافر کشی میکرد. حاجی صدیق هر روز ساعت 4 صبح میبرد تختی زنگی و میآوردشون. فقط این مسافر کش ساده بود، بیگناه مرد. وقتی میریم خونه بابامون نیست، اصلا یه حالی داره، اصلا نمیدونیم چه حالیه. شبا منتظریم بیاد که نمیاد. همین خواهرم هر روز
یکی زنگ میزنه میگه بابامه، یکی میاد تو خونه میگه بابامه. پس چرا بابام نمیاد؟ همه چشم انتظارشه. توی پژوی من نشستن و گفتن رو به لون سادات گردنی لون سادات که 4-5 کیلومتر فاصله داشت، گفتن به اونجا حرکت کن. رفتیم سر گردنه و خلاصه ماشین آتش زدیم. When the second car is burnt in the attack, Haydar Ghorbani receives orders to purchase a third stolen vehicle and sets off to launch a third attack. Saadi Pavei and Kamal Kamyarani were two Democratic Party Peshmergas who gave the death driver directions to the residence of Shahu Kamalian. Shahu's friend was there when that fateful night of terror unfolded. شب حادثه ساعت طرفای 9 تا 9:30 با مرحوم شاه و من بغل همین جدول واسطاده بودم مشغول صحبت کردن. شاه با تلفن داشت صحبت میکرد. به من گفتن شاه کدام این دو نفر؟ گفتم شاه همین پسریه که روبروی خودتون روبروی پژو وایستاده. یه دونه پژو بالا اومده بود، اومد بغل دستمون، نگه هم نداشت، همینجوری یواش یواش داشت حرکت میکرد. شیشه های پژو را کشیدن پایین، سعدی از جلو، کمال از عقب، جفتی گرفتن اجرا. 100 تا 150 تا شاید تیر در کردن. کلی تیر رو در خورده. 2 تا ماشین اینور اونور بود، جفتشو پنچر کرده بودن، تو رادیاتور موتورهاش زده بودن. صدای تیر ادامه داشت تا رد شد رفت سمت پایین. من پا شدم دیدم مرحوم شاه افتاده اینجا، اومدم بالا سرش، مرحوم شاه تموم کرده بود. When Haydar Ghorbani, the terrorist's driver, is captured, the victims' families insist on hearing the details of why and how their loved ones were murdered. The prosecutor's office arranges for the victims' families to meet Haydar Ghorbani. Our cameras aren't allowed in. من برای شهید جبار. آیا منظور جنابت نیت جنابت چی و حدید ام آسوده بر لنام مرمخت دوره و اوکیات کشتیه. گناه چی و؟ بخوار راننده و بخوار بود هزارتون چون. نخوام نخانه آدم هیچ مشکلی که من نواتگیش کامیک تانا. مشکلی غیر شخصی کینه کم بیله هیچ انسانه قشنگ تواو کامران من ناسه 25-30 سال نام کامران از زندگی کم تو هیچ انسانه که هیچ برخورد کم نوه هیچ مشکلی کم نوه ام کاریشه حزب دموکرات و ماجرای و سلاح و سلالونی و اتوانن خلاصه حزب اصبحی گرسه دسته و زمانی که جا اصبح بورته دسته و يعني جواي كان يتوانن لخوان سال كان بوش ام كارتانا كده بو ايمت هنجريس هدف ما تماشى منك قاتل اصلي باكل ايما او مثلا من توي ام صار توي كاول هيك كان ناتاني كان تو ما كان لك جيري رانندگيه كي قاتل اصلي توي نا اوانا آیا وجدان شاهو چنی اخترابی وی رد کرد چنی حتی کمکی کرد او نه وجدان نمگ نبرشات نه بيبتاي عاغا من حل أما زوانم أورون من ناج إشارة كم
پڕی فامیلی بێژە شاو خۆی ئاشان دامەنە بۆ شاوە حاڵی بوو شاو مردێک و کە وە ئەڵڵا قەسەم کاری وە هیچ کارێک هیچ کەسێکەوە نەو حسابی لە ناحساو چیا کردو بوو مرد وە ئەڵڵا قەسەم نسفێ لە کامیاران هەتی مەلەژە دەست شاهواوە خۆیشت خاس زانی مشکوم گشای گشت بزانێت بۆ شاو چۆن هێشتو چۆن ئەجازەدا خۆی کوتۆ مەڵاوی ها چۆن ئەجازەدا کە شاهۆ ئاوانە لە بەرچاوتۆ نەگولێ نەدوگولە نەسێگولە سیگولە ڕێکباریان هاورد پیایە بابم گناهی چه فقط بيجي گناهی چه مسافر کشی ساده گناهی چه او گناهی چه واه ایسهتی ما گناهی چه و بینات کپتیا من گناهم چه يكسر وجدانه بيقى في دفكرة كيف عايش تشيش بابا باباك عشان بابا هاكو وجدانه من أولي أما ماني كنت تشالغي باقم نايدو وناهي تشاز Historically, the use of arms as a tactic and strategy has had consequences. Among them, substituting rationality and logic with force, which inflicts internal and external damage on the armed movement. And the victims of that damage are first and foremost ordinary people. People who were only used as a justification with which the freedom movement was established are now among the first victims of its actions. Without a doubt, if the founders of the Democratic Party of Iranian Kurdistan could predict 70 years ago that their successors would go so far as cooperating with Saddam Hussein of Iraq in cracking down on the Kurdish people and indiscriminately taking Kurdish lives, they would definitely have redefined their idea of struggle, both in terms of strategy and tactic. جمعی برپا شدن اسم خودشون را گذاشتن اسلام ناب به اصطلاح خودشون. پیغمبر اسلامی فرماید من مبعوث شدم تا اخلاق را تکمیل کنم. آیا این اخلاق اسلامی است؟ اینها به اسم اسلام مردم را قتل عامی کنند و این اخلاق دموکراسی است که به اسم دموکراسی میان جلو چشم زن و بچه مردم او را به قتل میرسانند. حاشا و کلا، نه این اسلام است و نه این دموکراسی. حزب دموکرات نباید با اعلان جنگ مسلحانه، ایجاد ناامنی، ترور و آدمکشی و آن هم ترور خود مردم کردستان که چیزی جز یک زندگی آرام، جز یک منطقه توسعه یافته نمیخوان، قربانی خودخواهی های یک حزب قرار بگیره، قربانی به هر حال سیاست بازی های یک حزب قرار بگیره. Haydar Ghorbani introduces to us the three members of the Democratic Party of Iranian Kurdistan involved in all three terrorist attacks. این تصویر کمال خبادیه و اینم سعدی محمدی که در ماجرای ترور شاه کریمیان با من بودن و شاه گرفتن بگبار. و اینم همون کمال خبادیه. اینم سعدی بود که جلو در خونه شاه کریمیان اومدن و شاه کریمیان زدن. و اینم سلا بود که برای ماجرای صالح صابری و تخلیزنگی برای دو برنامه اومد.
و این سلاح رحمانیه. دقیق نمیدونم همچین قیافه‌ای داشت و کسی باش بود برای ترور تختی زنگی و صابری. هم که قناصه دستش محمد میرزاست. محمد میرزاست که مسئول اکیب بود، اکیب دوم. این یکی هم که رفیق سلاح بود که من نمیشناختم، با سلاح برای او دو برنامه اومدن. و همون علی اشرف مجیدی پور که خلاصه اومد خونه دختر عمم، با هم آشنا شدیم، گفت یه اکیبی از پیشمگامی اینا تحویل بگیریم. اینم محمد میرزاست که فرمانده اکیب دوم بود.